سلام دوستان، حالتون چطوره؟ خوش اومدین به ویدیو جدید. ویدیو معرفی کارت جدید به صورت رسمی و گیم پلی و همه چی با توضیحات کامل. خلاصه همه چی میخوام بهتون بگم تا قشنگ متوجه این کارت بشید. بریم سراغ ادامه ویدیو معرفی کارت جدید. کارت همونجور که میتونید شکلشو ببینید، روم جاینت اپیکه و حالا بریم جلوتر گیم پلی و اینا رو بهتون نشون میدم با اطلاعات آماری خود کارت. ولی من کلا میخوام اول ویدیو یک نظر شخصی بدم، حالا شما هم نظرتون رو بگید. ولی به نظر من چیزی که من دیدم و حس کردم کارت بافی نیست، نرماله به نظر من که نرماله. حالا خودتونم میتونید یکم ویدیو رو ببینید متوجه بشید. کلا بچه سبک سوپرسل تقریبا اینجوری، یکی از کارت ها رو باف میذاره، یکی از کارت ها رو نرمال میذاره. نرف که هیچ وقت معمولا سعی میکنه نیاره، معمولا نرمال میذاره. یکی از کارت ها باف باشه، یکی از کارت ها متوسط باشه که اونی که باف داره فروشش بیشتر باشه، یعنی یکم به چشم بیاد. اینجوری نباشه دوتایشون نرمال باشن و ساده بگذرن ازش. انا مثلا ما اِوولوشنی که داریم دارت گابلین، اینم کارت جدیده. کارت جدید به نظر من باف نیست، ولی اِوولوشن سیزن بعد خیلی بافه. و بچه نکته دیگه هم که هستش اینه که سوپرسل معمولا همیشه کارت ها رو مثلا کارت و اِوولوشن بیاره مثلا تضاد میذاره، ضد همدیگه میذاره، که مثلا برای مثال اگه کارت جدید بافه اِوولوشن ضدش باشه که شما برین اِوولوشن رو بخرید جلوی کارت جدید رو بگیرید، یا برعکس مثلا اِوولوشن بافه شما کارت جدید رو بخرید کارت جدید ضدش باشه بتونید بگیرید. ولی خب همیشه که اینجوری نیست، ولی اکثر اوقات همینجوریه. و حالا اینجا هم دقیقا اینجوریه. این کارت جدید ضد اِوولوشن مثل دارت گوبلین نیست، بلکه اینا مکمل هم دیگه متا هستن. یعنی احتمال خیلی زیاد هم داره این کارت رو با دکای مثل دارت گوبلین و اینا بیارن. حالا بریم جلوتر متوجه میشیم چرا دارم این حرفو میزنم. با گیم پلی ببینید خودتون میفهمید. بریم سراغ گیم پلی کارت جدید. ببینید اینجا رو مثلا بگین شاید مثلا فرق این کارت با جاینت عادی چیه. این همون کارهای جاینت رو میکنه، دمیج رو میده. حالا مثلا دمیجی که میده با اچ پی که داره مثل جاینت نیست، ولی یک ابیلیتی داره که جاینت نداره. ابیلیتیش چیه؟ اینجا رو نگاه کنین، یک علامت بی‌نهایت اومده بالاش و داره یه چیزی رو میفرسته سمت آرچرها. حالا اون چیه؟ چه قابلیت رو به آرچرها میده؟ ببینید این کارت وقتی این قابلیت رو به کارتی میده مثل آرچر ضربه اولش رو بزنه عادیه، ضربه دومش هم بزنه عادیه، ضربه سومو که بزنه یک جایزه داره. مثلا شما یک کارت داره یک ضربه میزنه، دو ضربه میزنه، سومین ضربه‌ای که میزنه یک دمیج اضافه علاوه بر اون دمیجی که آرچر داره میزنه میخوره. پس این کارت به درد ترکیبایی میخوره که دکشون سرعتی زنه. مثلا به درد اسپارکی نمیخوره. خب اسپارکی هر ضربهش 3 ساعت فقط طول میکشه. مثلا میگم دیگه مثلا اون دارت گوبلین خب سری 3 تا ضربه میزنه، تون کارت دمیج میخوره. واسه هم میگم این کارت مکمل دارت گوبلینه، خیلی هم مکمله. حالا بریم ادامه گیم پلی رو ببینید و بهتر بفهمید. من فقط خواستم یک توضیحات اولیه بهتون داده باشم. اینجا رو ببینید، ابیلیتی رو به آرچرها میده، یک ضربه، دو ضربه، سومین ضربه رو که میزنن 220 تا HP یا همون هیت پوینت از نایت کم میشه. و اینکه یک دونه هم نه دیگه، دو تا آرچر، یعنی دو تا ضربه مختلف میشه 440 تا HP از نایت کم شد. این چقدر سریع و دمیجش اومد پایین. و اینکه میگم دیگه پس این کارت بر اساس این کنان دارید میبینید به درد کارت‌های سرعتی زن میخوره، نه کارت‌های آروم. مثل اسپارکی خب به درد نمیخوره، ولی مثلا کارتی مثل آرچر یا مثلا دارت گوبلین، مخصوصا دارت گوبلین واقعا سم میشه. دارت گوبلین خیلی سریع ضربه میزنه، ضربه سومش هم انگار کم میکنه دیگه. و اینکه یک نکته بچه‌ها، اینجوری نیست که مثلا بر اساس دمیج خودشون کم کنه، مثلا 220 مثلا بر اساس آرچر نیست، بر اساس کارت. تو لول 11 220 تا کم میکنه. ابیلیتی که این میده، حالا میخواد مثلا تو حتی اسپارکی هم سومین ضربه رو بزنه، همون 220 تا تو لول 11 کم میشه. پس هرچی کارت سرعتی تر ضربه بزنه به نفعشه. این کارت انگار این ابیلیتی بیشتر به درد کارتایی میخوره که سرعت ضربه زدن بالایی دارن.
دیگه مثلا که براتون زدم بهترینش همون دارت گوبلینه و این که تو لول 11 220 تا کم میکنه. توی لول بالاتر هم این بیشتر میشه. مثلا توی لول 15 هر 3 تا دمیجی که بزنی یکیش انگار این کم میکنه، اونجا 319 تا کم میکنه. اونجا 319 تا HP کم میکنه از حریف. تو لول 11 میگم 220 تاست. پس این 220 که اینجا میبینید برای لول 11 است. هرچی لول هم بیشتر بشه این هم بیشتر میشه. حدودا هرچی لول بره بالاتر 22 23 تا به این تعدادی که الان میبینید بیشتر میشه. مثلا 220 تا مثلا تو لول بعدی میشه حدودا 240 خورده دقیق یادم نیست. ببینید اینجا دارت گوبلین رو نشون میده، نگاه کنید. 3 تا زد 220 تا سریع کم شد، دوباره 3 تا دیگه و دوباره 3 تا دیگه. خیلی سریع تو چند ثانیه تونست انگار 3 تا دمیج 220 تا کم کنه. میگم این کارت بیشتر به درد سرعتی زنان میخوره. بریم سراغ مشخصات کارت. دمیجش همینجور که میبینید 174 توی لول 15. دمیجش در ثانیه 116 تاست. هیت پوینتش 4073 است. هیت اسپیدش همون سرعتش 1.5. تارگتش فقط بیلدینگه، یعنی فقط سمت بیلدینگ ها میره، مثل یا خود تاور یا مثلا کنون، اینفرنو تاور، اینجور چیزا. و سرعتش هم که مدیومه، رنجش هم مدیومه، بونوس دمیجش 319 تاست. میبینید دیگه همون دمیجی که مثلا تو لول چند بود 11 220 تا کم میکرد، تو لول 15 319 تا کم میکنه. و اون گزینه آخرش اینچانت لیمیت، اون بچه اون حالتیه که ابیلیتی میده، یعنی حالت مکسی که مثلا میتونه ابیلیتی رو بده 2 تا نیروه نه بیشتر. پس نگران نباشین، اینجوری نیست 5-6 تا کارت تو زمین باشه و همشون این قابلیت رو بده، فقط 2 تا. تازه اون 2 تا کارت هم باید تو محدوده خودش باشه، این محدوده نزدیک. اینجوری نیست مثلا تو کارتو بندازی یک طرف زمین، مثلا سمت راست زمین، یه نیروی دیگر هم بندازی سمت چپ زمین. اینجوری نیست، نه، این قابلیت رو نمیتونه بهش بده چون دوره. فقط به کارت‌های نزدیک خودش میتونه این ابیلیتی رو بده. برای همین میگم زیاد نگران نباشید. چیزی که من حس کردم کارت بافی نیست. حالا بازم اگه شما نظر دیگه داشتید تو کامنت بگید. من حالا چیزی که خودم حس کردم و گفتم نظر شخصی بود. این هم بچه توی لول 11 شه. دمیج 120 تا، دمیج در ثانیه 80 تا، هیت پوینت 2800 تا، دیگه بقیه همون چیزاش هم که آمار ثابته. بونوس دمیجش هم که 220 تاست. این هم مشخصات کل کارت، هم تو لول 11 هم تو لول 15 جفتشون نشون دادم که همه چی رو بدونید. بریم یه دونه گیم پلی هم براتون گرفتم، اونم بذارم ببینید بهتر متوجه بشید. من این بتل رو با دک جاینت پرنس زدم. حالا به نظر من که به کار جاینت پرنس نمیاد، این جاینت همون جاینت خودشون بهتره، ولی خب بازم اومدم تست کنم، هم به شما نشون بدم چون میدونم جاینت پلیر زیاد داریم، همین که به شما نشون بدم ببینید چجوری. نگاه کن اینجا ابیلیتی رو به کارت داد، ضربه سومو که میزنه اینجا نگاه کن 319 تا دمیج خورد و بالون سریعتر نابود شد. اینجا رو نگاه کنید، الان فقط به بومبر این حالت ابیلیتی رو میده.
با اینکه مگا مینیون هم دومین کارتی که تو زمینه، ولی چون فاصله شون زیاده نمیده این دمیجو. و همچنین اینجا نگاه کنید بومبر اینجا فقط جاینتو نمیزد، یعنی فقط داشت پشتش نایت ویچ هم میزد و چون نایت ویچو میزد یک 2 تا دمیج حساب میشه. یعنی اگه یک کارت به 2 تا کارت یا حتی 3 تا کارت دمیج بده، رو همه اون کارت ها این حالت ریواردر یا همین بونوسه اعمال میشه. یعنی مثلا برای مثال ویزارد بیاد یک چند تا کارت همزمان با هم بزنه، این حالت بونوس رو همه اون کارت ها کم میشه. یعنی سومین ضربه ویزارد رو 2 تا کارت باشه، از اون 2 تا کارت این 319 تا رو کم میکنه. و بچه به عنوان آخرین نکته‌ای که می‌خواستم بگم راجع به این کارت، نگاه کنید کارت نابود که بشه اون حالت ابیلیتیش هم که الان روی مثلا ترانسفور اونم میره. پس هر وقت تا زمان که کارت باشه اون ابیلیتی هست، ولی کارت به محض اینکه نابود بشه ابیلیتیش هم از بین میره. خب دوستان، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. به صورت کامل همه چی بهتون گفتم، گیم پلی، توضیحات، هر چیز که نیاز بود بدونید راجع به کارت جدید روین جاینت گفتم. اگه از ویدیو خوشتون اومد برای بقیه هم بفرستید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموش نشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.